سلام همتون هر جای دنیا که هستین. ما یه دونه کابین گرفتیم وسط جنگل چون که دیگه کمپینا نمیشه رفت. تولد یکی از بچه ها بود، تولد گلی. حالا بهتون نشونش میدم. داریم میریم برای اینکه تولد بگیریم براش. با ما همراه باشین. سلام. هلو. تولد ایشونه. منو میگه گلی. چند سالته؟ گلی تولد مبارک. والا شبا رو حساب نکنم 19 سال حساب کنم 36 سال. عالیه بی‌نظیره. پس گلی از هممون بزرگتره. آره من پیر شدم. پیر جمع. سلام عزیزم. خیلی دوست نداره تو ویدیو باشه. عاشق سلام جوادم. و گلی کوچیک. خیلی ترافیکه. 1 ساعت و 49 دقیقه دیگه میرسیم. عالیه. الان ساعت چنده؟ الان ساعت 3 و 26 دقیقه. خیلی خوبه. خدا رو شکر. یه دونه فورانر دیگه جلومونه. اونجا هم ابر داریم و فکر کنم بارون خیلی خوبی به سر ببریم. بی‌نظیره. اومدیم LCBU که خرید کنیم. قسمت‌های مختلف داره. اونور آبجوشه، اونور ویسکیه، ودکاه، مدل‌های مختلف ودکا. خیلی چیزی که تو ایران خیلی زیاد استفاده میکنه. گریگوس، سلام. تکیلا مشکیه. بگی امتحان کنیم. بابا داره اینو بگیم. به این مشروب گرنا نشونتون بدم. اینو مثلا 100 خورده‌ایه. و اینجا یه سری چیزا داریم که ما این دالموران تو خونه داریم. خیلی مزهش بده. 5000 شت 10,000 تا 9,000 تا. بی‌نظیره. محشر. یعنی واقعا مثلا 10,000 تا میدم برای یه شب. خیلی میدم. Black label، red label، همه چیشو داره دیگه. مثلا میتونی اینجا جاماشو بگیری. چیزا کوچولو موچولو. گیفت کارت که برای کریسمس معمولا گیفت کارت میدن. هنسی. اینا برای ایتالیاست. ایتالیا. قیمتاشون زیاد نیست داشتن. خب حالا اینجا رو داشته باشین. عرق سگی، پرشین. این تمام کافیشه. کوکونات داره. انار داره. مناسب شب یلدا. آخ تو شب یلدای منی. این چقدر با مزه است. این چیه؟ تیرامیسو. میشه من اینو بخورم؟ کاپوچینو با ناکوتا.
معمولا قیمت عرق سگی هم $48 $35 طعمای مختلفش فرق میکنه. خیلی زیباست. شراب واین هم دوباره مال خود کندا. برای پرتقاله، برای اسپانیا. یه دونه هست مال خود ایرانه، عرق سگیه. باید پیداش کنم بهتون نشون بدم. بریم واینا رو ببینیم. واین معمولا قیمتاش خیلی مناسبه. نیوزیلند، استرالیا، ما رسیدیم. ساعت 5:30 بعد از ظهره، اما یه طوری هوا تاریکه انگار ساعت 10 شبه. واقعا از زمستون نفرت دارم. زنده باد تابستون، زنده باد لباسای کم، زنده باد اشغال، زنده باد آفتاب سوزان. خب ما رسیدیم. شب باید با این خودمون رو گرم کنیم. بی‌نظیر محشره. گل داره خوش گرم میکنه. خب رفتیم واسه اشغال خفن. بده من. آتیش رو روشن کردیم. آره داره روشن میشه. اون منم بچه ها میگم کلبمونه. فردا صبح بهتون نشون میدم. اون منم بچه ها تولد گلیه. کلات کو؟ آسمون معلوم نیست متاسفانه، اما از اینجا ستاره داره تا اون ورد پر ستاره است. وای عالی شد. بی‌نظیر محشر فوق‌العاده است. اگه آتش زنه مثل ما یادتون رفته، دستمال رو برداریم با روغن مایع به صورت خیلی زیبا این آتیش رو روشن میکنیم. درسته مهندس؟ بله. آره بگریزونای پاییز کیچش برات نشسته، از جلو پات جمع میکنه برگای زرد و خسته. کی منتظر میمونه حتی شبای یلدا تا خنده رو لبات بیاد، شب برسه به فردا. کی از سرود بارون قصه برات میسازه، از عاشقی میخونه وقتی که راه درازه. کی از ستاره بارون چشماشو هم میذاره، نکنه ستاره ای بیاد و یاد تو رو نیاره. هیچی هم نداره. یه دست من یه چیزی بدیم برم بابا که اگه آسان من یه من دوست ندارم. حالا بذار بیاد پایین دست بعدی میزنم.
ساعت 6:30 صبح من از خواب بیدار شدم، اومدم بیرون. یا برف ریزی زده، هوا گرگو میشه، -1 درجه است، سرده. زنده باد تابستون. خیلی سرده کانادا زمستونش.